سلام دوستان، امیدوارم که حال دلاتون خوب باشه. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. پوریا خادمی دلجو هستم، مدرس بازار مالی با جلسه سوم از جامع ترین دوره والیوم تریدینگ در خدمت شما عزیزان. خب دوستان، تا به اینجای کار مطالبی که گفتیم رو امیدوارم که بهش عمل کرده باشید. در جلسه اول که رسیدیم به این که چه کارهایی قرار انجام بدیم، در جلسه دوم اومدیم به این پرداختیم که بیس های ابتدایی چی است و چه قوانینی داریم در طول این دوره. در قوانینی که بهتون ارائه کردیم گفتیم که در رابطه با پلتفرم ها و منابع دیتایی که میخواید تحویل بگیرید باید بسیار حساس باشید و بخواید با دقت بسیار زیاد اونها رو انتخاب بفرمایید. این جلسه میخوایم کلا در رابطه با پلتفرم ها و منابعی که دیتا ها رو میتونید تحویل بگیرید صحبت بکنیم. پلتفرم ایکس کاملا شخصیه، یعنی اینکه باید شما باش حال بکنید و باش خوشتون بیاد، بتونید راحت ازش استفاده بکنید، جذاب باشه براتون و تمام اینها برمیگره با خلق و خو و روحیات شما. مطلبی که وجود داره اینه که هر پلتفرم نقاط قوت و ضعف خودش رو داره. یعنی اینجوری نیستش که بتونیم بگیم که این پلتفرم بهترین پلتفرم در دنیاست. نه، یک چیزیه که یک سری نقاط قوت و ضعف داره، اما خیلی از این نقاط قوت و ضعف برمیگرده به تحلیل شما، برمیگرده به روحیات شما و نحوه تحلیل کردن شما که کدوم پلتفرم مناسب‌تر میتونه براتون باشه. داستانی که وجود داره اینه که هر کدوم از این پلتفرم ها رو برید نصب بکنید، از اون بخش حالا رایگانی که در اختیارتون قرار میدن استفاده بکنید و با توجه اون بخش های رایگانی که در اختیارتون قرار میدن، به طور معمول 7 روز حدوداً بهتون یک بخش رایگانی رو ارائه میدن که بتونید ازش استفاده کنید. برید ازش استفاده کنید، باش کار کنید و ببینید کدوم براتون راحت‌تر و از کدوم میتونید بهتر استفاده بکنید. اون شکلی میتونید انتخاب کنید که کدوم پلتفرم براتون مناسب خواهد بود. این مطلب تا به اینجا. مطلب بعدی این که یک سری از پلتفرم هست فعلا رایگان در اختیارتون قرار گرفته، یعنی در فضای مجازی که میچرخید به صورت رایگان میتونید پلتفرم ها رو انتخاب بکنید، ازشون استفاده بکنید. معرفی نمی‌کنم چون دنبالش نبودیم واقعا. و یک سری دیتاهای رایگان وجود داره که میتونید ازشون استفاده بکنید. مطلبی که هست اینه که در ابتدای کار برای اینکه یاد بگیرید میتونید این کار بکنید، برای اینکه چشمتون عادت بکنه میتونید ازشون استفاده بکنید. اما چون این پلتفرم ها و این دیتا ها اعتبار کمتری نسبت به این پلتفرم ها و محل های دیتایی که بهتون معرفی میکنم امروز داره، به خاطر همین در آینده وقتی بخواید تریدهای ریل انجام بدید یا اون 3 ماه دموتون رو بخواید تست بکنید و بعد وارد ریل بشید، باید حتما از اینها استفاده کنید و بتونید از اونها بهترین استفاده‌ای که میتونید ببرید رو ببرید. مطلبی که وجود داره اینه که حواستون باشه بچه‌ها. پلتفرمایی که گفته میشه حالا نشونتون رو میدیم، سایت‌هاشون رو بهتون معرفی میکنیم، قیمت‌هاش رو هم بهتون میگیم، اما انتخاب نهایی با خود شماست. کدوم پلتفرم ما قراره برای تدریس انتخاب بکنیم همچنان مشخص نیست، همچنان بین بچه‌ها گفتمان داره شکل میگیره، همچنان داریم دربارش بحث میکنیم. قطعا روزی که شما دارید این ویدیو رو میبینید پلتفرم انتخاب شده، جلساتی در این زمینه ضبط شده و تغییری نمیتونیم درش بدیم، اما احتمال داره در طول دوره از هر از پلتفرم‌ها یک سری صحبت‌ها، یک سری تجربیاتی رو در اختیارتون قرار بدیم که به دردتون بخوره. بچه‌هایی که اینجا دارن در زمینه والیوم تریدینگ فعالیت میکنن، پلتفرمی که بگن مناسبه رو ما میریم براتون انتخاب میکنیم و روی اون کار میکنیم. نکته نهایی که میمونه اینه که بچه‌ها شما کلیات داستان رو یاد بگیرید، فرق نمیکنه دیگه پلتفرمتون چی باشه. یعنی من رو هر پلتفرم به شما تدریس کنم، من رو هر پلتفرم میخوام صحبت بکنم، شما کلیات مطلب رو که بگیرید دیگه براتون تفاوت نخواهد کرد. چرا؟ خیلی وقتها قبلا که خب بیشتر این شکلی بود، توضیحاتی که ارائه میشد، تدریس هایی که در بازار قرار میگرفت روی پلتفرم هایی مثل متاتریدر 4 و 5 بود و حالا قبلترش هم نسخه‌های قبلتر. اما بعداً کمجور رفت جلوتر، همه اون پلتفرم ها رو نگاه کردن، مطالب رو یاد گرفتن، رفتن رو تریدینگ ویو کار میکردن، بعضی رفتن رو سی تریدر و آر تریدر و حالا پلتفرم های مختلف. پس تفاوتی نمیکنه آموزش رو چه پلتفرمی باشه، مهم اینه که شما اون رو یاد بگیرید و رو هر پلتفرمی که بخواید میتونید سوارش بکنید. اما برسیم به پلتفرم هایی که میخوام خدمتتون معرفی بکنم. اولین پلتفرمی که میخوام بهتون معرفی کنم سیرا چارته. این پلتفرمیه که وقتی وارد سایتش میشید، حالا خود پلتفرم بهتون نشون میدم، انگار وارد زمان اینترنت دایلاب شدیم. یعنی اون زمانی که اینترنت با ازا بدبخت 64 کیلوبایت 32 کیلوبایت سرعتش بود، دقیقاً یادآور همون دورانه، یادآور ویندوز ایکس پی و اون زمانهایی که اینترنت های اولی تازه اومده بود مربوط به اون دوران میشه. اما در کنار این سایت بسیار ضعیفی که داره، رابط کاربری بسیار قدیمی که داره، یک پلتفرمی رو ارائه داده که بسیار جذابه و برای خیلی ها خوب بوده.
افراد معروفی در دنیا ازش استفاده میکنن، اکیپ های قدرتمند در دنیا ازش استفاده میکنن پلتفرم سیرا رو. از لحاظ قیمتی من بخوام بهتون نشون بدم، قیمتش از 26 36 شروع میشه و الی آخر میره. برید بررسی بکنید ببینید کدومش به دردتون میخوره، با توجه به چیزی که به دردتون میخوره باید انتخاب کنید. اما به طور میانگین فکر کنم بحثه 36 دلاری مناسب عموم افراد باشه. اما داستانی که وجود داره این پلتفرم سیرا چارت رو من بخوام بهتون نشون بدم، این پلتفرم سیرا چارت بچه‌ها. الان یک از مشکلات داریم که پلتفرم‌های زیادی رو براتون باز کردیم، به خاطر همین یک مقدار ضعف سرعت به وجود اومده. عذرخواهی من رو بپذیرید. این پلتفرم سیرا چارت وقتی نگاهش میکنید یاد اینترنت قدیمی، یاد متاتریدر قدیمی یا متاتریدر 4 میافتید. هیچ تفاوت عمده‌ای نداره، اتفاق خاصی درش رخ نمیده. بحثی که وجود داره این که خیلی ساده میتونید باش کار کنید. بچه‌هایی که خیلی راحتن با متاتریدر 4 و 5 این پلتفرم بهشون توصیه میشه، میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خیلی ساده است و میتونید باش کنار بیاید. اما برسیم به پلتفرم دوم، من سیرا رو ببندم. پلتفرم دومی که میخوام بهتون معرفی کنم اگزوچارت. اگزوچارت یکی از پلتفرم هایی در بازاره که بعد از سیرا چارت یک مقدار شکل و شمایلات رابط کاربری رو اومد عوض کرد و تغییر داد. این پلتفرمی که میبینید سایت اصلیش داخل قسمت دیسکریپشن براتون قرار میده، مطالبی که آدرس سایت هایی که براتون تا اینجای کار گفته شده رو همه رو براتون قرار میده، میتونید از اونجا از آدرس سایت ها استفاده بفرمایید. قیمتش رو که مشاهده میکنید میگه یه قیمت هولوش 38 یورویی داره برای نرم افزار دسکتاپش و 23 یورویی داره برای پلتفرم وبسایتیش، یعنی میخواید از سایتش استفاده بکنید. با توجه به نیازی که دارید استفاده بکنید. اصولا خیلی از افراد 38 یورویش رو انتخاب میکنن، تا 6 ماه هست، ماهانش فکر کنم 49 یورو باشه. بله 49 یورو حساب بکنید که یک مالیات اولش 7-10% هم باید روش اضافه بکنید. رقمش نزدیک 55 دلار 55 یورو 56 یورو در میاد. میتونید ازش استفاده بکنید. یه نسخه رایگان هم داره که میتونید نگاه بکنید و ببینید که به درتون میخوره یا نه. قابلیت اتصال به بایننس و بای بیت رو هم داره، پس خیلی میتونه براتون مفید باشه. دیتاهای تریدی که میخواید استفاده بکنید دیگه نیاز به خریدش از جاهای دیگه نیست، مستقیما از بایننس میتونید دیتا رو دریافت کنید و اینجا استفاده بفرمایید. قبل از اینکه بریم سراغ پلتفرم بعدی، اگزوچارت رو براتون بالا میارم. این پلتفرمی که اگزوچارت داره، یعنی خیلی شکل و شمایل ترتمیزی داره، یک حالا رابط کاربری نسبتاً به سیرا چارت بهتره. دوج کوین هم میبینید نمودار دوج کوین رو داره نشون میده، حالا با اون مخلفاتی که در ولیوم تریدینگ داریم. مطلبی که هست نگاه کنید بچه‌ها، یک مقدار فقط رابط کاربری فرق میکنه و این یک مقدار تفاوت رابط کاربری برای خیلی‌ها میتونه مفیدتر باشه، راحت‌تر باشه. پلتفرمش از لحاظ کلیش بیشتر شبیه به سی ترید و آر ترید، سی تریدر و آر تریدره که میتونید ازش استفاده بفرمایید. اما بعد از این داستان بریم سراغ یکی از محبوب ترین و قوی ترین پلتفرم هایی که تو بازار وجود داره، کوانتاور. یعنی این پلتفرم هر چی از خوبیاش بگیم کم گفتیم و یک رابطه کاربری بسیار دقیق، بسیار مناسب و همه امکانات رو در کنار هم دیگه براتون قرار میده، میتونید ازش استفاده بکنید. قیمتی که داره نسبت به امکاناتی که در اختیارتون قرار میده معقوله، ماهانه $70. اما از لحاظ پلتفرمی خب واقعا قابل قیاس نیستن. خیلی از پلتفرم ها باهاش بر توانایی رقابت کردن باشون نخواهند داشت. کوانتاور یکی از پلتفرم هاییه که وقتی نصبش میکنید دو بخشه. یکی از بخش‌ها بالا نصب میشه که اینجا مشاهده نمی‌کنید، در یکی دیگه از مانیتورهای من مشاهده میشه. اما بخش دیگه این بخش‌های کاربری که داره تمامی ابزارها رو به صورت تفکیک شده بهتون نشون میده. خیلی از اونها رو سعی میکنه که جدا کنه براتون، اطلاعات رو دقیق‌تر بهتون نشون بده. یک رابط کاربری بسیار دقیقی رو ساختن که بتونید ازش استفاده بفرمایید. در مجموع بخوام بگم یکی از بهترین پلتفرم هایی که وجود داره که حالا افرادی مثل من میتونن ازش استفاده کنن، چون ما عمدتاً افرادی بودیم که با تریدینگ ویو بیشتر کانکت شدیم، از اون ور رفتیم با پلتفرم های جدیدتر کانکت شدیم. این پلتفرم میتونه مناسبشون باشه، اما یک مقدار نسبت به بقیه پلتفرم ها سنگین تر. اما پلتفرم کوانتاور رو ازش رد میشیم و حالا قیمت $70 که داره نسبت به بقیه پلتفرم ها
میتونه یه مقدار نگران کننده باشه برای بسیاری از افراد و بگن که حالا قیمت بالاییه. در درجه اول میتونید از پلتفرم‌های دیگه استفاده کنید، بعدا مهاجرت کنید. فقط حواستون باشه مهاجرت از پلتفرم‌های مختلف یک مقدار میتونه سخت باشه. اتس پلتفرم بعدی که میخوام بهتون معرفی کنم یکی از پلتفرم‌هایی که در بازار بسیار طرفدار داره، پلتفرم خوبیه. بعد از کوانتاور واقعا پلتفرمی که لیاقت کارهایی که میتونه انجام بده در بازارهای مالی رو میشه درش دید. قیمت معقولی هم داره نسبت به کوانتاور و یک قیمتی هول و هوش اگه اشتباه نکنم $40 بود. بله $40 بود که میتونید پرداختش کنید و ازش استفاده بفرمایید. و حالا بخش سالانش، بحث ماهانش هم قیمتش رو اگه بخوام بهتون ارائه بدم یک قیمت €70 داره ناقابل. فقط یه نکته اینو من بهتون بگم بچه‌ها، €70 میگن. اگر علاقه پیدا کردید که از این پلتفرم استفاده بکنید در طول سال 3 بار تخفیف میزنن، تخفیفای 50% میزنن که قیمتش خیلی براتون مناسب میشه. اتس پلتفرمی که داره اینه، همونطور که مشاهده میکنید یک حالت تفکیک شده داره مثل کوانتاور، اما این رو من بهتون بگم همه این بخش‌ها جدا شوندن و عمدتا خودتون تنظیم میکنید که کجا باشن، یعنی شخصی سازی کامل اتفاق میفته درش و میتونید ازشون استفاده بفرمایید. پس حواستون باشه این پلتفرمی که میتونید ازش استفاده کنید و میتونه مناسب باشه، یعنی با توجه به دیدگاه شما متفاوت خواهد شد. اما بعد از اتس برسیم سراغ پلتفرم بعدی، یکی از پلتفرم هایی که در بازار خیلی عکس ها و ویدیوهاش معروف تر از خودشه. پلتفرم بوکمپ یکی از پلتفرم هایی که در بازارهای مالی خیلی کاربرد داره، دیتا ها رو به جزئیات به شما نشون میده و حالا بیشتر طراحی شده برای اصلا مسئله ولیوم تریدینگ. حالا با بقیه پلتفرم، حالا مثلا با سیرا چارت اینا میتونید شما مثلا به صورت پرایس اکشن تحلیل داشته باشید، اما بوکمپ طوری طراحی شده که 99% مبنای کلی فعالیتش بر روی ولیوم تریدینگ و بتونید ازش استفاده بفرمایید. داستانی که وجود داره پلتفرم بوکمپ یک مقدار نسبت به بقیه سخت‌تر فعالیت میکنه، سنگین‌تره و دیتاهاش رو باید از جاهای مختلف بهش وصل بکنید. اگه من بخوام شکل و شمایل بوکمپ رو بهتون نشون بدم، نسبت به پلتفرمایی که تا اینجا کار دیدید خیلی متفاوت تره و یک مقدار تفاوت‌ها رو میتونید به ظاهر اینجا مشاهده بکنید. میبینید یک حالت کلی وجود داره که دیتا ها رو سعی میکنه به جزئیات بسیار بالا در اختیارتون قرار بده و شما بتونید درکش بکنید. این طراحی منحصر به فردی که در بوکمپ اتفاق افتاده، پلتفرمی که عمدتاً خیلی از افرادی که ازش استفاده میکنن راضی بودن، شما هم احتمال داره بتونید راضی باشید، اما حواستون باشه یک مقدار گیج کننده و نیاز داره که حتما چندین مانیتور داشته باشید که بتونید باش کنار بیایید. پس نسبت بهش یه مقدار با احتیاط رفتار بکنید. اگه ازش خوشتون میاد پس انتخاب مناسبی میتونه باشه. نکته بعدی که وجود داره اینه که پلتفرم بعدی یه پلتفرمی که همه عمدتاً میشناسنش تو بازار، یعنی خیلی ها دنبالش رفتن، خیلی ها انتخابش کردن، خیلی جاها تدریس شده به نامش. نینجا تریدر یکی از پلتفرمایی که در زمینه والیوم تریدینگ استفاده میشه و خیلی ساده است، خیلی سبکه و رابط کاربری بسیار خوبی هم داره. تو بازار میتونید ازش استفاده بکنید. یک مقدار حالا بحث‌های کانکشنش یه مقدار اذیت میکنه، به بایننس و بای بیت هم اگه اشتباه نکنم متصل میشه. قیمت زیادی هم داره نسبت به بقیه پلتفرم ها، ماهانه $100 برای حالت مانتلیش استفاده میشه و سالانه هم اگه بخواید به طور کامل هم بخواید پرداختش کنید لایف تایم $1500 میتونید پرداخت بکنید. نکته دیگه که وجود داره اینه که کامیشن هم ازتون میگیره در حین هر معامله، یعنی کامیشن ها رو به خاطر استفاده از پلتفرم جدا ازتون میگیره و هر ماه برای استفاده از پلتفرمی که در اختیارتون قرار داده، چه بخواید تحلیل بکنید چه بخواید معامله بکنید، فرقی نمیکنه، یه هزینه جدایی ازتون خواهد گرفت. نینجا تریدر پلتفرمی که یک مقدار عجیب و غریب نسبت به بقیه پلتفرم ها، تمامی بخشاش رو شما خودتون باید سوار بکنید، یعنی همه اینها رو شما جدا جدا میرید سوار میکنید و هر بخش خاصی جدا جدا میزنید میره و حذف میشه از تصویرتون، استفاده نکنید. رابط کاربری ساده‌ای داره در مجموع، اما خب نسبت به قیمتش یک مقدار گرونه و حالا
دوستان با توجه به نیازی که دارید و حالا اگه خوشتون میاد میتونید ازش استفاده بفرمایید. پلتفرم بعدی که میخوام در اختیارتون قرار بدم، پلتفرمی که عمدتاً من خودم در کلیات تحلیلام ازش استفاده میکنم، حالا تصمیم نگرفتم که در ولیوم تریدینگ هم استفاده بکنم یا نه. پلتفرم موتیویو. این پلتفرم در عمده تحلیل‌های شما میتونه خیلی کارآمد باشه، خیلی استفاده میتونید ازش بکنید. پلتفرمی که واقعا کامله اما یک مقدار سنگینه و دیدگاهی که نسبت به پلتفرم ها دارید یه مقدار عوض میکنه. یعنی فکر کنم اگه اشتباه نکنم دفترچه 300 400 صفحه‌ای داره در جهت که نحوه استفاده از این پلتفرم چطوریه. با توجه به نیازتون میتونید پلتفرمتون انتخاب کنید در چه سطحی باشه، اما اگه میخواید ولیوم تریدینگ استفاده کنید در دو سطح $90 به صورت ماهانه یا $160 باید تهیهش بکنید که بتونید ازش استفاده بکنید. بچه‌ها این پلتفرم یک مقدار با بقیه پلتفرم متفاوته، همونطور که مشاهده می‌کنید این شکل و شمایل کلیشه و رابط کاربریش نسبت به بقیه سخت‌تره، اما خب امکاناتی که در اختیارتون قرار میده هم یک مقدار میتونه مفید باشه و میتونه بهتر از بقیه براتون عمل بکنه. مثل بقیه تایم فریم های بالایی داره، به درد اسکلپ میخوره، اما خیلی از بروکرها بهش متصل نمیشن. عمدتاً بروکرهایی که به ایران خدمات هم میدن شامل این حال نمیشه، بهش نمیتونید وصل کنید و حالا یک مقدار سختی خاص خودش رو داره. یه نکته ای رو من بگم در زمینه تریدینگ ویو، خیلی از شما عزیزان احتمالاً براتون سوال پیش میاد که آیا من میتونم با تریدینگ ویو کار کنم یا میتونم از اون استفاده کنم. به صورت کلی بخوام براتون بگم بله میتونید استفاده بکنید، اما یه مسئله نهایی وجود داره، اینه که تریدینگ ویو خیلی از دیتاهاش رو از منابع معتبری تهیه نمیکنه و سعی میکنه که براش ارزون تموم بشه. بعد خیلی آپشناش رو میگه که شما باید به نسخه پولیش رو بگیری، بعد میری نسخه پولی رو میگیری، یه $6 اونجا یه $20 اونجا هزینه میکنیم، با $26 هم دیتا هم خود پلتفرم تموم میشه. اما متاسفانه دیتاهایی که به شما ارائه میده به صورت دقیق نیست و حالا یک مقدار ضعف‌هایی درش وجود داره و خطاهایی که میزنه در نسخه‌هایی که شما میخواید لایو ترید کنید، اسکلپ بکنید یا بعضا سوپر اسکلپ بکنید، میتونه برای شما عزیزان مشکل ساز باشه. حواستون بهش باشه. اما برای دیتا از کجا بگیریم؟ خیلی وقتها اگه شما میخواید کریپتو ترید بکنید میتونید دیتا هاتون رو برید از صرافی خودتون تحویل بگیرید. یعنی اکانت ترید بایننس دارید، اکانت ترید بای بیت دارید، حالا یه سری دیگه از صرافی که هستن، میتونید برید دیتا هاتون رو از این صرافی تهیه بکنید. چطوری؟ بعد برید در این صرافی احراز هویت بکنید، یه اکانت لایو ترید برای خودتون بسازید، بعد احراز هویت که شدید، لایو ترید رو برای خودتون ساختید، دپوزیت که کردید، یه بخشی داره به اسم API، یعنی یه کد بهتون میدن، یک سری سرورهای بهتون میدن، این کدها رو در اختیارتون قرار میدن، شما اونها رو بین پلتفرم ها متصل میکنید و میتونید ازشون استفاده بکنید. یعنی چیز سختی نیست. اما اگر این کار رو نخواهید بکنید و بخواید دیتاهاتون از جای خوبی بخرید، اولین پیشنهادی که به وجود میاد IQFed. پلتفرم IQFed میتونه یک نسخه مناسب برای شما باشه. همونطور که میبینید این هم مثل سیرا چارت واقعا یک رابطه کاربریه، این واقعا افتضاح رابطه کاربریش، اما دیتاهاشون خوبه، واقعا خوبه. IQFed یکی از قدیمی ترین شرکت هایی که در زمینه دیتا داره فعالیت میکنه و دیتاهایی که در اختیارتون قرار میده عمدتاً دیتاهای دقیق و درستیه در بازار. میگم عمدتاً به خاطر اینکه حواستون باشه هر مدل دیتایی هم که شما بخرید یک مقدار خطا احتمال داره درش به وجود بیاد، نگرانش نباشید، بسیار ناچیز این خطاها و حالا مشکل ساز نخواهد بود. هزینه کلی که براتون میتونه داشته باشه همونطوری که میبینید وابسته به بخش‌های مختلف فرق میکنه و وابسته به نیازتون هم میتونه متفاوت باشه. بین حدوداً $20 میتونه حدوداً هزینه براتون داشته باشه تهیه دیتا از IQFed. و پلتفرم جایی که بعدی که میتونید دیتا هاتون رو تهیه کنید دیکسفده که خب نسبتاً از کوانتاور جدیدتر، دیتاهای دقیقی هم ارائه میده، در زمینه دیتاها واقعا میتونه رقابت کنه. و اگه بخوایم از لحاظ قیمتی هم صحبت بکنیم، یک قیمت هولوش 7 تا $70 رو میتونه براتون شامل بشه. حالا با توجه به نیازی که دارید، با توجه به ترکیباتی که نیاز دارید از دیتاها میتونه متفاوت باشه. اما اگه از من میشنوید در درجه اول برای اینکه بخواید استفاده بکنید، اگه از صرافی استفاده میکنید که دیتاهاش به این پلتفرم ها متصل میشه، دیتاهای اون صرافی رو متصل بکنید و تحلیل رو بر اون اساس انجام بدید تا بعداً بخواید حالا پلتفرم گرونتری بخرید یا دیتاهای گرونتری بخرید،
اما اگه از اول هم میخواید با پلتفرمتون عادت بکنید هیچ مشکل نداره، کاملا منطقیه و میتونید ازش استفاده بفرمایید. دوستان انتخاب با خودتونه، حتما نصب کنید اینا رو، امتحانشون بکنید ببینید با کدوم حال میکنید و حالا در ادامه جلسات با ما همراه باشید تا بخوایم اصل دوره ها رو شروع بکنیم و دیگه حالا در زمینه پلتفرم اینا دیگه نکته‌ای نمونده. ایام به کامتون باشه، شب و روزگارتون خوش، خدایا رو نگهدارتون. خداحافظ.